میگه عید قربان رسم و آیین خلیل آذر است. عید فطر یعنی عید رمضان در شریعت سنتی پیغمبر است. عید فطر را من مبارک گویمت ای جان من، جان من ای نور چشم و بنده ای از دان من. خیز و دسترخوان بیارای تا که خانت پر شود، از قدام یار و دوستان کلبت پر نور شود. عید فطر است جان شیرین در کشا بر سوی او، تا مشامت را بپوشد نکهت از بوی او. اندر این روز یکدیگر بخشی ضرور است بنده را، تا که بتوانی نمود پیوند گیرهی کنده را. عید فطر است ای مسلمان حسن شادی باز کن، از دم صبحش به نام کردگار آغاز کن. عید سید رمضان به حساب خورد و کلان، به همه خیش و تباران، به حق و همسایگان یا به یار و همه دوستان مبارک. یا عید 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 یا عید، من العائدين من الفائزين، من العائدين من الفائزين، كل عام وانتم طيبين.